درود، من کیانم. خوش اومدید به چنل یوتیوب من. متاسفانه یا خوشبختانه من 2 بار برای گوته ایران اقدام کردم، ولی چون سریع پر میشد نمیتونستم ثبت نام کنم که بعدش اصلا گوته ایران بسته شد و من تصمیم گرفتم ازمیر ثبت نام کنم. نزدیکای آزمون شب خوابم نمی برد و همین قضیه باعث می شد کمتر درس بخونم و در ادامه عصبی‌تر و مضطرب‌تر بشم. از طرفی هم وقتی استرسی بشم پریود نمیشم و چون روز اول خیلی حالم بد میشه نمیخواستم با آزمون یکی بشه. واقعا با آدمایی که پریودی راحتی دارن حسودیم میشه. من کلا نمیتونم موامو ببافم، یعنی برای بقیه میتونم ببافم ولی واسه خودم دستام میشکنه. بعد دومین آدمایی که بهشون حسودی میکنم آدمایی که میتونن ماهی باشون ببافم. من لباسای راحت پوشیدم چون قراره بعد از رسیدن 12 ساعت تو فرودگاه بمونیم تا چکین هتل باز شه و بتونیم اتاقمون رو تحویل بدیم. شمه گرمانی الان وسایلمون یعنی چمدونامون رو دادیم، میتونیم بریم اون بر ولی کلا انجام میشه. یعنی برای من
توی آبان 403 بود آزمونم که همون تایم موشک زنی و اینا بود و پروازهای خارجی کاملا لغو می شدن و من مجبور شدم پرواز ایرانی بگیرم که 1 روز از برنامه ریزیم زودتر بود و این به این معنی بود که کمتر وقت دارم برای جمع‌بندی و این حرفا و باید تو هتل انجام بدم کارامو. در ادامه بگم که تا حالا انقدر فرودگاه رو خالی ندیده بودم. البته خوب بود چون پروازمون مستقیم شد، یعنی به جای اینکه بره استانبول و بعد بره ازمیر مستقیم رفتیم ازمیر. جا انقدر همه آزمون دارن بعد من یکم استرس گرفتم و دیگه هیچی میخوام الان میخوام فیلم ببینم. اینجا انقدر خلوته که آدم میترسه والا. همون دنبال دشویی ولی دشویی بکن مامانم اینا تونستم به اینترنت وصل و من نتونستم. بعد من هدفم این بود که مثلا رسیدم اینجا با اینترنت اینجا دیگه وارد اینستاگرام و تلگرامم و اینا بشم. بعد اینترنت ندارم اصلا. عالیه. توالت خوبه. توالت رو پیدا کردم. یعنی نزدیک 30 و اندی آدم همه اومده بودن ازمیر، همه میخوان آزمون بدن. باورم نمیشه. اینجا نکنید چقدر خلوته. یه اتاق فرارمون نشه. ما زنده ایم. آقا خستم. نه ولی من اصلا نخوابیدم توی هواپیما، فقط یه نیم ساعت اولش خوابیدم. بعد وقتی شام شد دیگه مامانم بیدارم کرد، دیگه بعدش نخوابیدم و الان که اصلا خوابم نمیاد. بابام رفته کارت اتوبوس و مترو بگیره. دارم دشویی. مسلمون نیستن چرا بس شیرنگ ندارم؟ تو چرا اینجا چی کار میکنی؟ I could show you this world around you through my eyes,
5 صبح. بعد اومدم طبقه بالا، بعد دیدم که اوکی میدیدم صدا میاد، نمیدونستم واسه چیه. نگو که اینو ببین نگو که اصل داستان بالاه. پروازا به آمستردام و مونیخ و فرانکفورت و یه شهر دیگه هم بود که فکر کنم توی انگلیس بود، لهجه بریتیش. او مای گاد. ساعت 6 ماه و ما راه افتادیم بالاخره و احساس من باز نیست، ولی خب بریم بالا ببینیم چی میشه. کلاس زبانم تو مترو همه ساعت ها بود. پایان جمعم باشه لطفا. حلال خیلی خسته شدم و تا رسیدیم یه تونه ماهی خوردیم و من خوابیدم و این باعث شد که من 11 شب دوباره پاشم از خواب و خوابم نره و همین اشتباه رو فردا شبش که شب آزمونم میشد انجام دادم.
نمیشه همه جا دیگه. بلشش بخیر 15 بار آمدم بخواه آلمانی راحت است. یکی از مناطق گردشگری ازمیر آگوراست. آگورا در زبان یونانی و رومی به معنای بازار و میدان مرکزیه. اینجا توسط رومی ها در قرن 2 میلادی ساخته شده که پس از زلزله‌ای که اومد دوباره بازسازی شد. اینجا از معدود آگوراهایی بوده که 2 طبقه‌اش مشخصه، یعنی زیرزمین و سیستم آبرسانی قابل رویته. میدان کناک در مرکز شهر و کنار دریای اژه قرار داره که وسطش برج ساعته که نماد ازمیره و در زمان سلطنت عثمانی ساخته شده. پیش به سوی کوچه های کوه در واقع کوه دیگه کوچه نیست. چقدر زود میبندی بابا، بیدار باشید زندگی کنید. تازه سر شبه 9 شده. من میرم بخوابم، یه نیم ساعت دیگه میخوام و اینکه خیلی ولی همون آدرس جدید بیتی فردا میتر کنیم. Let's go. کاش با تاکسی بریم، حال ندارم پیاده برم. ما همین الان صبحونه خوردیم و پایین اولا که همه ایرانی هن، بعد
همه یه جزء دستشونه دارن درس میخونن. ولی من کاپشن نمیپوشم چون میخوام خوابم نگیره. خیلی خوب. شاید من احساس میکنم خوب بود ولی نه خوب بود. یعنی یه تک حرف زدم، شقایبنم هم راحت نوشتم. حالا دیگه اینا بخوان چقدر سخت بگیرن اینا رو واقعا نمیدونم. تمام شد. بعد آزمون ما میخواستیم بریم یه جورایی بالا شهر که یه مرکز خرید بزرگ داشت و سریع‌ترین روش این بود که سوار کشتی بشیم و این جالب‌ترین تجربه این سفرم بود. همه چی داره اینجا. وای باورم نمیشه. ایگنورالی که ما ندیدیم تو راهمون رو ادامه میدیم. اون مگه میشه همه چی هست اینجا. کوچیک‌ترین قطعه هر چیزی هست. من نیازمند دستم. وای من دنیای خودم پیدا کردم.
متروهای تهران اصلا جا نبود. هم درد میکنه، کمرم درد میکنه اصلا. اینجا یه چیز رو مخی که هست اینه که مثلا چند بار پیش اومده ما میریم بعد میگیم که مثلا ما از ایران اومدیم بعد اینجوری هم که عربی این بلاک خیلی طولانی شد، برای همین دیگه همینجا تمومش میکنم. مرسی که دیدین و اینکه ادامه سفر یه بلاگ دیگه هفته دیگه.